به نام خالق هستی، پدر پولدار، پدر بی پول. فصل سوم، بخش 2. شرکت‌های بیمه که کنترل بیزینس درمان را در دست گرفته‌اند، مراقبت پزشکان همگانی شده‌اند. دخالت‌های دولتی و مرافعات مربوط به سوء معالجات صرفاً چند نمونه از مشکلاتی هستند که دکترها با آن مواجهند. کودکان این دوره ترجیح می‌دهند بازیکن مطرح بسکتبال، گلف بازی ماهر مانند تایگر وودز، متخصص کامپیوتر، ستاره سینما یا تاجر وال استریت بشوند، زیرا قدرت پول و برتری اجتماعی در این مشاغل یافت می شود. به همین دلیل است که قانع کردن بچه‌ها در مدارس آنقدر سخت شده است. آنها می‌دانند که موفقیت‌های حرفه‌ای برخلاف آنچه در قدیم بود، اکنون دیگر تنها وابسته به موفقیت فرد در محیط‌های آموزشی نیست. از آنجا که دانش آموزان بدون کسب مهارت در امور مالی فارغ التحصیل می‌شوند، میلیون‌ها نفر از افراد تحصیل کرده در عرصه حرفه‌ایشان عملکردی موفقیت آمیز دارند، اما در سالهای بعد خودشان را درگیر مسائل مالی می‌بینند. آنها گرچه سخت‌تر کار می‌کنند، اما پیشرفتی حاصل نمی‌شود. آن چیزی که در میان دانسته هایشان کم است طرز پول درآوردن نیست، بلکه نحوه خرج کردن آن است و اینکه بعد از به دست آوردن پول بایستی با آن چه کار کرد. به این نکته تیزهوشی مالی میگویند که با بهره‌گیری از آن فرد میداند پس از به دست آوردن پول باید با آن چه کرد، چگونه باید آن را از دست برده افرادی که میخواهند آن را از چنگش در بیاورند حفظ کرد، تا چه مدتی میتوان آن را حفظ کرد و پول مزبور چقدر برایش کار خواهد کرد. بسیاری از افراد دلیل گرفتاری‌های مالیشان را نمی‌دانند، زیرا آنها از گردش سرمایه سر در نمی‌آورند. ممکن است فردی تحصیلات عالیه داشته باشد، از نظر شغلی عملکردی موفق داشته باشد، ولی از نظر مالی بیسواد باشد. این گونه افراد غالباً سخت‌تر از آنچه نیازشان است کار می‌کنند، زیرا آنها باید یاد گرفتند که چگونه باید سخت کار کنند، اما یاد نگرفتند چگونه کاری کنند که پول برایشان کار کند. چگونه جستجو به دنبال رویای مالی تبدیل به کابوس می شود. فیلم زندگی افراد سخت کوش الگوی ثابتی دارد. زوج جوانی که به تازگی ازدواج کردند و خوشحالند و هر دو از تحصیلات عالیه بالا برخوردارند، به خانه جدیدشان که آپارتمانی نقلی و اجاره‌ای است نقل مکان می‌کنند. آنها فوراً پی میبرند که میتوانند از این به بعد پس انداز کنند، چون خرج و مخارج دو نفرشان روی همدیگر به اندازه یک نفر است. حالا مشکل این است که آپارتمانشان بسیار کوچک است. آنها تصمیم میگیرند برای خرید خانه رویاهایشان پول پس انداز کنند تا سپس بتوانند بچه دار شوند. آنها دو منبع درآمد دارند و تا میتوانند در کارشان از خود پشت کار نشان میدهند. درآمدشان افزایش پیدا میکند. به موازات آن مخارج هم بالا می رود. هزینه اولیه‌ای که بیشتر افراد می پردازند بابت مالیاتشان است. خیلی ها ممکن است فکر کنند قسمت اعظم مالیاتشان را مالیات بر درآمد تشکیل می دهد، اما برای بسیاری از آمریکاییان بیشترین مالیات پرداختی به تامین اجتماعی اختصاص دارد. کارمندان فکر می‌کنند که مالیات تأمین اجتماعی به همراه مالیات مدیکر تقریباً
5.7% از درآمدشان را شامل می شود. اما در واقع این درصد 15 است، زیرا کارفرما هم بایستی مالیات تامین اجتماعی را بپردازد. در واقع این مطلب همان پولی است که کارفرما مستقیما به شخص نمی پردازد. علاوه بر آن کارمند بایستی همچنان مالیات بر درآمدش را روی مبلغی که پس از کسر حقوقش برای مالیات تامین اجتماعی مانده پرداخت کند. یعنی فرد در واقع روی درآمدی که هرگز به دستش نرسیده و مستقیما به واسطه مالیات سالیانه از حقوقش کسر می شود هم باید مالیات بدهد. به این ترتیب بدهی فرد بالا می رود. این گفته ها را روی مثال زوج جوان به خوبی میتوان نشان داد. در نتیجه افزایش درآمدی که آنها به دست می آورند تصمیم به خرید خانه آرزوهایشان می گیرند. وقتی منزل را می خرند مالیات جدیدی به نام مالیات املاک شامل حالشان می شود. پس از آنها برای آنکه با خانه جدیدشان هماهنگ بشوند یک ماشین جدید می خرند، مبلمان جدید، اسباب و وسایل و لوازم خانه جدید هم می خرند. ناگهان یک روز از خواب بیدار می شوند و می بینند که ستون بدهیشان مملو از بدهی رهن خانه و کارت های اعتباری است. حالا آنها در چرخه دورانی گیر کردند. فرزند اولشان به دنیا می آید و آنها سخت‌تر کار می کنند و این چرخه همچنان ادامه پیدا می کند. پول بیشتر به همراه مالیات بیشتر می آید. به این روند تله موش هم گفته می شود. زوج جوان کارت اعتباری جدیدی در صندوق پستیشان دریافت می کنند و آن را مصرف می کنند. یک شرکت وام دهنده با آنها تماس می گیرد و می گوید ارزشمندترین داراییشان که خانهشان باشد ترقی ارزش پیدا کرده است و به آنها پیشنهاد اعطای وام دراز مدت به ازای به رهن گذاشتن منزل را می دهد. زیرا اعتبار آنها بسیار خوب است و به آنها توصیه می کند که بدهی‌های کالاهای مصرفیشان را که بهره بالایی هم دارد صاف کنند تا بدهی کارت‌های اعتباریشان کاملا تسویه شود. به علاوه به علت به رهن گذاشتن منزلشان مالیات بر املاک فعلا به آنها تعلق نمی‌گیرد. آنها هم همین کار را انجام می دهند و بدهی‌های سنگین کارت اعتباریشان را پرداخت می کنند و نفسی از روی آسودگی می کشند. حالا بدهی کارت اعتباریشان کاملا تسویه شده است. اکنون آنها بدهی کالاهای مصرفیشان را با به رهن گذاشتن خانه کاملا تسویه کردند. پرداختی های آنها کمتر می شود زیرا آنها پرداخت بدهیشان را به مدت 30 سال تمدید کردند و به نظر آن این کار عاقلانه است. همسایه به آنها زنگ می‌زند تا برای خرید در حراج روز یاد بود دعوتشان کند. این فرصتی است که کمی پول پس انداز کنند. پس به خودشان میگویند من چیزی نمیخرم بلکه فقط تماشا میکنم. اما همین که چشمشان به چیز مورد علاقهشان میافتد دستشان به سمت کیف پولشان که کارت اعتباری جدیدشان در آن است میرود. من با این دست زوجهای جوان زیاد مواجه شدم. گرچه اسامیشان مختلف است اما همه آنها با یک مسئله لاینحل روبرو هستند. آنها برای شنیدن حرفهای من به یکی از سخنرانی هایم می آیند. آنها از من می پرسند شما می توانید راهی نشانمان بدهید که پول بیشتری در بیاوریم؟ عادتهایی که در زمینه خرج پول دارند وادارشان کرده است تا دنبال راه‌های کسب درآمد بیشتر بگردند. آنها حتی نمی‌دانند که مشکل اصلیشان نحوه هزینه کردنشان است که باعث مشکلات مالیشان شده است و این مشکل هم ناشی از عدم دانش مالی افراد و تشخیص ندادن تفاوت میان دارایی و بدهی است.
به ندرت پیش می آید که پول بیشتر بتواند مشکل مالی را حل کند. در واقع هوش و نبوغ است که مشکلات را حل می کند. یکی از دوستانم ضرب المثلی می داند که آن را مدام به افراد مغروض گوشزد می کند. اگر متوجه شدی که در چاله‌ای هستی که خودت داری آن را حفر می کنی، از کندن بیشترش دست بکش. وقتی کودک بودم پدرم همیشه به من می گفت که ژاپنی ها از قدرت 3 چیز آگاه بودند: قدرت شمشیر، جواهر و آینه. شمشیر نمایانگر قدرت سلاح است. ایالات متحده تریلیون ها دلار روی اسلحه سرمایه گذاری کرده است. به همین دلیل اولین قدرت نظامی موجود در جهان است. جواهر نمایانگر قدرت پول است. این گفته تا حدودی حقیقت دارد که قانون طلا را از یاد نبر. کسی که طلا دارد قانون وضع می کند. آینه نمایانگر قدرت خودآگاهی است. طبق افسانه‌های ژاپنی خودآگاهی ارزشمندترین چیز از میان این 3 شیء بوده است. غالب اوقات فقرا و افراد طبقه متوسط به قدرت پول اجازه می‌دهند که کنترلشان را در دست بگیرد. این افراد هر روزی که بیدار می‌شوند و سخت‌تر کار می‌کنند، بدون پرسیدن از خودشان در مورد اینکه آیا کاری که می‌کنند درست است، انگار دارند به پای خودشان شلیک می‌کنند. به دلیل عدم شناخت کامل از پول بسیار اجازه می‌دهند که هیبت پول کنترلشان کند. آنها قدرت پول را بر علیه خودشان به جریان می‌اندازند. حال آنکه اگر آنها از قدرت آینه استفاده کرده بودند، آن وقت از خودشان می‌پرسیدند آیا این کاری که انجام می‌دهم معنی دارد؟ اغلب اوقات افراد به جای آنکه به خرد درونیشان و نبوغی که در وجودشان است اعتماد کنند، همرنگ جماعت به پیش می‌روند. آنها فلان کار را انجام می‌دهند چون بقیه دارند انجامش می‌دهند. آنها به جای سوال کردن تایید می‌کنند. آنها اغلب اوقات بدون اینکه فکر کنند چیزی که بهشان گفته شده است را تکرار می‌کنند. ایده هایی ماننده در سرمایه گذاریت تنوع داشته باش، یا خانه‌ات داراییت است. خانه‌ات بزرگترین سرمایه‌ات است. اگر بدهی بیشتری داشته باشی، از طریق رهن گذاشتن خانه مشمول تخفیف مالیاتی بیشتری می‌شوی. شغل مطمئن پیدا کن، اشتباه نکنی ها، خطر به جانت نخری. گفته می شود که از نظر بسیاری از افراد ترسی که از صحبت کردن در جمع دارند از ترس مردن بیشتر است. بسیاری از روانپزشکان معتقدند که ترس از صحبت در جمع ناشی از ترس از طرد شدن از اجتماع، طرد شدن، انگشت نما شدن، مورد انتقاد قرار گرفتن، ترس از مورد استهزاء واقع شدن و رانده شدن است. ترس از متفاوت بودن باعث می شود که بسیاری از افراد به دنبال راه‌های جدیدی برای حل مشکلشان بگردند. به همین خاطر بود که پدر تحصیل کردم به من می گفت که ژاپنی ها برای قدرت آینه ارزش بیشتری نسبت به 2 مورد دیگر قائل بودند. زیرا ما صرفاً هنگامی که به آینه می نگریم حقیقت را در می یابیم. دلیل آن که بسیاری از افراد می گویند محتاطانه جلو برو این است که می ترسند. این نکته در مورد هر چیزی از روابط اجتماعی گرفته تا شغل و پول مصداق دارد. همین ترس از طرد شدن از جمع است که باعث می شود افراد ایده هایی را که عموم قبول دارند یا سلیقه های رایج را تایید کنند و آنها را مورد سؤال قرار ندهند. خانه‌ات سرمایه‌ات است. برو وام بلند مدت بگیر و از بدهی خلاص شو. سخت‌تر کار کن. به این میگویند ترفیع شغلی. من بالاخره یک روز معاون رئیس جمهور میشم. پول پس انداز کن. همچنین که حقوقم افزایش پیدا کند خانه بزرگتری میخرم. شرکت‌های سرمایه گذاری امن هستند. عروسک‌های تیکل
تمام شده، اما من اتفاقاً یکیش را در انبار دارم که هنوز مشتریش دنبال آن نیامده است. بسیاری از مشکلات مالی بزرگ ناشی از همرنگ جماعت شدن و چشم و همچشمی است. لازم است که همه ما گاه و گاهی به آینه نگاهی بیندازیم و سعی کنیم به جای همگام شدن با ترس‌هایمان با وجدانمان رو راست باشیم. من و مایک وقتی 16 سالمان شد در مدرسه به مشکل برخوردیم. نه اینکه بچه‌های بدی باشیم، بلکه از جمع جدا شدیم. پس از اتمام مدرسه و در روزهای آخر هفته برای پدرمان کار می‌کردیم. غالباً من و مایک ساعتها پس از اتمام کارمان روی صندلی می‌نشستیم و در طی جلساتی که پدر او با کارگزاران بانکی، وکلا، حسابدارها، کارگزاران سهام، سرمایه گذاران، مدیران و کارمندها داشت، به صحبتهای آنها گوش می دادیم. پدر مایک در سن 13 سالگی مدرسه را رها کرده بود و حالا به کار مدیریت و دستور صادر کردن و سوال و جواب با افراد تحصیل کرده می پرداخت. آنها با یک اشاره او حاضر می شدند و وقتی وی نظرات آنها را نمی پسندید چاپلوسانه فروتنی می کردند. پدر مایک مردی بود که همرنگ جماعت پیش نرفته بود و کسی بود که مستقل فکر می کرد و از شنیدن این کلمات متنفر بود که ما باید فلان کار را اینجوری انجام بدیم چون همه اینجوری انجامش می دهند. به علاوه از کلمه نمی توانم هم متنفر بود. اگر قرار بود کسی از وی چیزی بخواهد بایستی می گفت فکر نمی کنم بتوانیم فلان کار را بکنیم. من و مایک بیشتر از تمام سالهایی که در مدرسه و دانشگاه سر کرده بودیم در محضر او چیز یاد گرفتیم. پدر مایک تحصیلات نداشت اما از نظر مالی باسواد بود و در نتیجه موفق. وی بارها به ما خاطر نشان می‌کرد که آدم باهوش کسی است که دیگرانی را که از او باهوشتر هستند به استخدام خود در بیاورد. بنابراین من و مایک این شانس را داشتیم که ساعتها پای صحبت افراد باهوش بنشینیم و از آنها چیز یاد بگیریم. دقیقاً به همین دلیل من و مایک دیگر نمی‌توانستیم خودمان را با معیارهایی که معلمان ما تجویز می‌کردند هماهنگ کنیم و به همین دلیل دچار مشکل شدیم. هر وقت معلمی میگفت اگر نمره خوبی نگیرید آن وقت در زندگیتان آینده خوبی نخواهید داشت، ما ابروهایمان را بالا می انداختیم. موقعی که از ما می خواستند از اصول و روش‌های از پیش تعیین شده پیروی کنیم و از قوانین منحرف نشویم، من و مایک پی می بردیم که مدرسه فقط جلوی خلاقیت دانش آموزان را می گیرد. آن موقع بود که منظور پدر پولدار را از اینکه مدارس صرفاً می توانند کارمندان خوب بیرون بدهند نه کارفرمایان خوب بیشتر می فهمیدیم. گاهی وقتها من و مایک از معلمانمان می پرسیدیم که درسی که می خوانیم چه کاربردی دارد یا می پرسیدیم که چرا در مورد پول یا عملکردش چیزی به ما درس نمی دهند. جوابی که برای سوال دوم می گرفتیم غالباً این بود که پول مهم نیست و اگر ما خوب درس بخوانیم از حرفه‌مان پول خوبی هم در می آوریم. هرچه بیشتر در مورد قدرت پول داشتیم همانقدر هم از معلم و همکلاسی هایمان دور شدیم. پدر تحصیل کرده هم هرگز به خاطر نمراتم مرا تحت فشار نگذاشت. من بیشتر وقتها دلیلش را نمیدانستم اما در مورد پول با هم جر و بحث می کردیم. موقعی که 16 سالم شد احتمالاً فونداسیون مالی من از والدینم محکم‌تر بود و من می توانستم کتاب‌هایی را که در مورد مسائل مالی بودند پیش خودم نگه دارم، به حرفهای ماموران مالیاتی، وکلای شرکت‌ها، کارگزاران مالیاتی و املاک سرمایه گذاران و مانند آنها گوش کنم. پدرم در مورد من با معلمانم صحبت کرد. یک روز پدرم داشت برای من تعریف می‌کرد که به چه دلیل از نظر او خانه ما بزرگترین سرمایه ایمان است. وقتی من به او دلایلم را
در مخالفت با عقیده‌اش گفتم جر و بحث تقریباً نامطبوعی میان ما در گرفت، شکلی که در ادامه می آید تصور پدر پولدار و بی پولم را در مورد خانهشان نشان می دهد. پدر پولدار: بدهی مساوی است با خانه و دارایی. پدر بی پول: بدهی، دارایی، خانه. یکی از آنها فکر می کرد خانه‌اش دارایی محسوب می شود و دیگری آن را بدهی می دانست. موقعی که برای پدرم تصویری کشیدم و جهت گردش سرمایه را نشانش دادم، یادم هست همچنین هزینه‌های فرعی را که در نتیجه صاحب خانه بودن پیش می آید به او نشان دادم. خانه بزرگتر یعنی هزینه‌های فرعی بیشتر. در نتیجه گردش سرمایه از ستون هزینه‌ها خارج می شد. حتی امروزه هم بر سر این عقیده که خانه افراد داراییشان محسوب نمی شود با مخالفت‌های زیادی مواجه می شوم و می دانم از نظر خیلی ها خانهشان تمامی آرزوها و امیالشان است و به نظرشان صاحب خانه بودن بهتر از هیچ چیست. من صرفاً می خواهم راه دیگری برای نگریستن به این اندیشه اشتباه جمعی را نشانتان بدهم. اگر من و همسرم موقعی تصمیم می گرفتیم که خانه بزرگتر بخریم، می دانستیم که داریم بدهی می خریم، نه دارایی، چون به خاطر خرید آن از جیبمان پول بیرون می رفت. بنابراین حرفی که می خواهم بزنم این است که من واقعا انتظار ندارم که همه با عقیده من موافق باشند، چون می دانم که از نظر بسیاری داشتن یک خانه زیبا با احساس و عواطف آنها در ارتباط است. وقتی هم پای پول وسط باشد، احساسات شدید باعث پایین آمدن ضریب هوشی افراد می شود. من با توجه به تجربه شخصی خودم می توانم ادعا کنم که وقتی پای پول وسط بیاید، هر کسی احساساتی می شود. برای مثال، 1. وقتی بحث سر خانه شخصی باشد، من مایلم این را بگویم که بیشتر افراد تمام عمرشان را که کار می کردند تا هزینه های خانه ای را بپردازند که هرگز مالکش نیستند. به بیان دیگر بیشتر افراد چند سال یک بار خانه جدیدی می خرند و هر بار هم زیر بار تعهد وامی می روند که به مدت 30 سال تمدید شده است تا آنها بتوانند هزینه وام قبلی را تسویه کنند. 2. حتی علی‌رغم اینکه به نسبت بهره‌ای که روی اقساط وام رهن خانه است افراد مشمول کسر مالیات می شوند، اما باز هم همان پولی که صرف جویی شده است باید برای پرداخت بهای چیزهای دیگر استفاده شود که پس از تسویه کامل وام رهن باز هم سبز می شود. 3. مالیات بر ملک. والدین همسر من وقتی اطلاع یافتند که مالیات بر ملک آنها به ماهی $1000 بالغ شده است شوکه شده بودند. این قضیه بعد از بازنشستگی آنها رخ داد و در نتیجه بودجه‌ای که برای دوران بازنشستگیشان در نظر گرفته بودند را کاهش داد و آنها مجبور شدند نقل مکان کنند. 4. ارزش خانه همیشه هم بالا نمی رود. سال 1997 از میان دوستان من تعدادی از آنها به خاطر وام رهن خانهشان همچنان $1,000,000 بدهکار هستند، آن هم در حالی که ارزش خانهشان $700,000 بیشتر فروش نمی رود. 5. بزرگترین ضرری که با خرید خانه متوجه فرد می شود از ناحیه فرصت‌هایی است که برای معامله از دست داده است. اگر خانه تان همه سرمایه‌تان باشد شاید مجبور شوید سخت‌تر کار کنید، زیرا پولی که در می آورید به جای آنکه به ستون داراییتان اضافه شود همینطور از ستون هزینه هایتان خارج می شود و این الگوی گردش سرمایه طبقه متوسط است.
اگر زوج جوان از همان سالهای اول زندگیشان نسبت به ریختن پول بیشتر به ستون داراییشان اقدام کنند، سالهایی که پیش رو خواهند داشت، مخصوصا موقعی که باید بچه ها را به دانشگاه بفرستند، برایشان آسانتر سپری خواهد شد. در این صورت دارایی های آنها افزایش یافته است و برای تأمین هزینه هایشان کافی خواهد بود. بیشتر اوقات تنها فایده‌ای که خانه دارد این است که از آن برای گرفتن وام هم ارزش با ملک استفاده کنند تا به وسیله آن هزینه های رو به افزایششان را تأمین کنند. خلاصه کلام نتیجه که از صاحب خانه شدن حاصل می شود و در مقایسه با انجام مجموعی از سرمایه گذاری ها از همان ابتدا این است که حداقل از 3 جهت به شخص ضرر وارد می شود. 1. از دست دادن زمان که طی آن امکان داشت تا سایر دارایی ها به ارزششان اضافه شود. 2. از دست دادن سرمایه اضافی که میشد آن را جای سرمایه گذاری کرد به عوض اینکه بخواهیم برای پرداخت هزینه های نگهداری بالا که مستقیم به خانه مربوط می شود از آن استفاده کنیم. 3. از دست دادن فرصت یادگیری و آموزش. بسیاری از اوقات خانه، پس‌اندازها و طرح بازنشستگی که افراد دارند به عنوان تنها داراییشان در ستون دارایی محسوب می شود. از آنجا که آنها پولی برای سرمایه گذاری ندارند، سرمایه گذاری هم انجام نمی شود و بهای آن را افراد با تجربه نیندوختند در سرمایه گذاری می پردازند و خیلی از آنها هرگز سرمایه گذاری خبره نمی شود، در حالی که بهترین موقعیت های سرمایه گذاری در درجه اول نصیب سرمایه گذاران خبره می شود که آنها در قدم بعدی مورد مزبور را به افراد محافظه‌کار می فروشند. من نمی گویم خانه نخرید، بلکه حرفم این است که تفاوت میان دارایی و بدهی را بدانید. من بخواهم خانه بزرگتری را بخرم. ابتدا املاکی را معامله می کنم که گردش سرمایه لازم برای خرید آن خانه را برایم فراهم کند. اظهارنامه مالی پدر تحصیل کرده هم به بهترین وجه زندگی شخصی را به تصویر می کشید که در چرخه دورانی گیر افتاده است. به نظر می رسید که به موازات افزایش درآمدش هزینه های وی نیز بالا می رفت و وی هرگز فرصت سرمایه گذاری در دارایی را پیدا نمی کرد. در نتیجه بدهی های او مانند وام رهن خانه و بدهی های کارت اعتباریش بیشتر از دارایی هایش بود. اجازه بدهید به جای این همه پرگویی تصویر بعد را ببینیم. اظهارنامه مالی پدر تحصیل کرده: درآمد، هزینه، بدهی، دارایی. اظهارنامه مالی پدر پولدار از سوی دیگر منعکس کننده نتیجه زندگی است که در آن فرد سعی در سرمایه گذاری و کم کردن از میزان بدهیش دارد. درآمد، هزینه، بدهی، دارایی. با مروری بر اظهارنامه مالی پدر پولدار روشن می شود که چرا پولدارها مرتب پولدار می شوند. ستون دارایی آنها درآمدی بیش از حد نیازشان تولید می کند که برای پوشاندن هزینه هایشان از آنها استفاده می کنند و باقی مانده آن را هم مجددا در ستون دارایی هایشان سرمایه گذاری می کنند. ستون دارایی هایشان همینطور رشد می کند و در نتیجه درآمدی هم که تولید می کند به موازات آن بالا می رود. نتیجه این است که ثروتمندان ثروتمندتر می شوند. چرا پولدارها پولدارتر می شوند؟ درآمد بالا می رود، مخارج و هزینه ها پایین، بدهی پایین می آید و دارایی بالا می رود. طبقه متوسط خودشان را دائما در چنبره مشکلات مالی گرفتار می بینند.
عمده درآمد آنها از حقوق ماهیانه‌شان است. موقعی که درآمدشان بالا می رود، مالیات پرداختی آنها هم بیشتر می شود. هزینه های آنها به موازات بالا رفتن دستمزدشان بالا می رود. بنابراین آنها وارد چرخه دورانی می شوند. آنها به جای اینکه روی دارایی های مولد نقدی سرمایه گذاری کند، خانه ایشان را مهمترین داراییشان تلقی می کند. چرا طبقه متوسط درگیر مشکلات مالی است؟ درآمد بالا می رود، مخارج و هزینه ها نیز بالا می رود. به همین موازات بدهی ها بالا می رود و از ارزش دارایی کم می شود. همین الگویی که بر اساس آن افراد خانه‌شان را به عنوان داراییشان در نظر می‌گیرند و فلسفه‌شان این است که افزایش حقوقشان به معنی آن است که می‌توانند خانه بزرگتری بخرند یا بیشتر خرج کنند، پایه و اساس جامعه سر تا پا مغروض امروز است. روند رو به افزایش هزینه ها خانواده ها را به دامان بدهی بیشتر می اندازد و آنها را درگیر بی‌اعتمادی به آینده از نظر مالی می کند. حتی اگر هم افراد از نظر شغلی پیشرفت کنند و درآمدشان مرتب افزایش پیدا کند، باز هم این مشکل باقی است. این همان زندگی است که در آن مخاطرات بسیار به دلیل ضعف آموزش امور مالی وجود دارد. در نتیجه بیکار شدن تعداد زیادی از افراد که در تعدیل بیزینس ها در دهه 90 رخ داد، موقعیت متزلزل طبقه متوسط از نظر مالی تازه روشن شده است و ناگهان طرح‌هایی که شرکت‌ها برای مقرری دوران بازنشستگی کارمندانشان در نظر گرفته بودند با طرح 401 جایگزین شدند. تأمین اجتماعی که واضح است دچار مشکل است و نمیتوان به عنوان منبع تأمین هزینه‌های دوران بازنشستگی به آن اعتماد کرد. ترس طبقه متوسط را در بر گرفته است. نکته مثبت این است که امروزه بیشتر افراد این طبقه موضوع را متوجه شدند و اقدام به خرید سهام شرکت‌های سرمایه گذاری کردند. همین افزایش اقدام به سرمایه گذاری دلیل اصلی افزایش تقاضاست که در بازار سهام شاهدش هستیم. امروزه برای پاسخگویی به تقاضای طبقه متوسط شاهدیم که هر روز شرکت‌های سرمایه گذاری بیشتری تأسیس می شود. این نوع شرکت‌ها به لحاظ امنیتی که دارند محبوب هستند. افراد متوسط که به خرید سهام این شرکت‌ها می‌پردازند سرشان شلوغ است و برای پرداخت مالیات و اقساط رهن خانه‌شان کار می‌کنند. برای هزینه کالج فرزندانشان پس‌انداز می‌کنند و بدهی کارت اعتباریشان را می‌پردازند. آنها فرصتی برای مطالعه چگونگی سرمایه گذاری ندارند، بنابراین به تخصص مدیر شرکت اعتماد می‌کنند. به علاوه از آنجا که این شرکت‌ها انواع مختلفی از سرمایه گذاری را انجام می‌دهند، افراد احساس می‌کنند که پولشان موقعیت امن‌تری دارد، زیرا در چنین حوزه مختلف خوابانده می‌شود. این گروه از افراد تحصیل کرده طبقه متوسط خودشان را به ایده یک بعدی تنوع در سرمایه گذاری که از سوی کارگزاران شرکت‌های سرمایه گذاری و برنامه ریزان مالی تبلیغ می شود متعهد می دانند. محتاطانه رفتار کنید و از خطر اجتناب کنید. استراتژی واقعی این است که فقدان آموزش امور مالی از سنین پایین دلیل به وجود آمدن خطری است که افراد طبقه متوسط جامعه با آن مواجه می شوند. دلیل این است که این افراد محتاطانه رفتار می کنند. این است که در بهترین حالت هم موقعیت مالیشان متزلزل است.
ترازنامه های آنها تعادلی میان درآمد و هزینه هایشان نشان نمی دهد، بلکه ستون بدهی آنها پر است و هیچ دارایی واقعی ندارند که برایشان درآمدزایی کند. نوعاً تنها منبع درآمدشان حقوق ماهیانشان است و معیشت آنها کاملاً وابسته به کارفرمایشان است. بنابراین افراد نمیتوانند از فرصت پیش آمده به نفع خودشان استفاده کنند. آنها بایستی هم محتاطانه عمل کنند، چون دارند سخت کار میکنند تا جا داشته مالیات به حسابشان نوشته شده است و تا خرخره زیر قرض رفتند. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.